میری خدا کل من قلب خاطر خانزه دارم اتقام سه اقام مثلا میدی به اومد این مسخره باز میشه دادم میگه ارسی میراث اسم باشه سلام به بینندگان عزیز به کانال ظلم خوش آمد. امیدوارم تا پایان این ویدیو همراه ما باشید. تصور کنید یک زن بی خانمان به دلیل نداشتن سرپناه شب و روزهای بسیار زیادی را در گرمای تابستان و سرمای زمستان بدون هیچ سرپناه و بدون برخورداری از کمترین امکاناتی سپری کنند. خب بریم برای ادامه ویدیو. ما امروز یه مقدار دوخریم زهرا خانم هم در سالیه انت زهرا خانم در شبایتی در سالیه. سلام خوبی سلامتی ممنون خوش بچه‌ت دارن آرینا رفتی تو رفتم تشو خوبی با مری هم یکمی بس نوبی رفتم تشو زیان نداشت تشویشون به اومم سهر رفتم با بچه‌ت بازی کنه داخل بونه چرخ ده نجیرم چه گفتی سی تولدش بونه چرخ خجیرا والا پیل نورم مثل شنده بونه گره سی همون بچه همشو چرخ داره آرابی سی جوری بی لیاسقات داره لیاسقارم خوبه لیاسقارم مشغول امتحان جلی درس خونه به دوشم بردم شون پارچ همشونه بردشون؟ اصرم بردم شونم خوش او دوشه اینم تموم نچه من باش بازا درست نچه و تا اونم هفته بعد نیترم یا وقتی دیگه راستی مسعود برم لاغاتش شما زنگ هم نزن یا میری در مورد اون حسن اون خودش یا ایرو ما در مورد صحبت با مسئوله زنگ نزن نه خب میری نمیلم برم لاغات فعلا تا یه هفته ایش کنه اجازه ناره که براتش میره این حرف میزنه و چی خنونه چی ما فعلا که این کنیم چی کلدن درست کنه و کار سنه در خبرسی سربازیش تا امروز نو میرو تا بیامونم یه خورده بیامونم یه خورده پلاستیک چیزی با خوش نیاره بون سر کلدن و پشتش هم درست کنی بیا بی زحمتی دست در نکنی من خواهش طالبان بسیم ها بس خود نه شومونم هست بس تایی مکافات تایی بخوای برای هیزم بیوری دیت نبینه و نه برنزن خیلی جرونه جرون با چه مشقت اینو فرام میکنی دست در نه لا نکنی بس جرونش بو چنار اذیتی بود یعنی اطراف همونو بال بسیمه ها معلوم صدایا بچه میایی؟ پا او پنجره نیخید سایش کنی پنجره ای طرفه پنجره با کنیمش؟ اونو میدون کنیش ما همین یا مالو پشتش بشه پونسه هم یادم رو بیارم انده واسه کردیم این جلو ها
هفته هم خونه بریم نه؟ نه فرزن چلانت نیست. یه خورده هوا گرم و فکر کنم آتیش به هم میپرن باشه با نمیدونم. پرش میگه پرسی زود میانه که سختی داخل خودم کنم. کلبه انگار داخلش خیلی خوبی. خیلی خوبه. دست انگار باز انگار سر صدایی ها. نه نه میخوام. سلام علیکم. چیه؟ سلام بفرما. خوبی؟ ممنون بفرما. خوب. سلام. سلام علیکم. ممنون سلام. بفرما. سلام علیکم. سلام. بفرما. بفرما خواهش. بفرما. یا خاطر او بیا بخیر. خیلی آیام بسخ. اینو من سیزه اصلا چی باشه نظره؟ راست. راست. میخوام. میخوام. انگار خارشه. خارشه. خارشه دو رو جمعه صحبت چه متوجه بگیم انگار خارشه یه اومه اتخاذ تجوری کنه خارشه انگار مخالفه. اصلا یه چیزی با من نگفته. نه والا سالا اوضاع کنه اینو بین خدا کنه فقط الان میری نه یا وای چیزی با ماما یا بینی زرنج ایفوری چیزی نونو ملا برای داخل تا من اصلا حرفشون سنه ها نه یارو خشمه وقتی داخل بیرون نه تو برن چی نامی آخه تنهایی زنده کنی؟ ها خونه رفتی؟ پدرم رحمت خدا رفته مادر خیلی خشمه بخشی مایل زیاد وسیله پذیرایی به چی نوریم یه خورده کلمنه تازه تعمیر شدیم او بخیر. بخش نرسیم بخشی نه اشکال نه ما هم یه جا نداریم هیگه زنی خام بخش گفتیم به تا با فامیل خونو بگه نم آشده چوبی هم خواب هم سلو بشی همه جا گم این با صحبت هم گومی نخوام. اما گم و حاصلا گم مو اگه بینی آدم بهتری شرایطش بهتره بالاخره مثلا سن همه چیش وش بخره خیلی بهتره شما وقت جفته نمینه؟ ما وقت گفتیم ما همی فامیل خمون آشنا خمون بسون لاغت دوی خونه نمیم لاغت صبح با اون نزف کنیم بعد خیلی وش واقعا پراتنا شاده ما خیلی صحبت کردم چی ما گفتیم همی یه جایی فامیل خمون با اون نزف کنیم بعد که نه این خانم با به خواسته بود ما هم بعدش هر مشکلی پیش اومد و نه خودتون پیش کنه هیچ که هم نیاکنه تو خانواده نیاری هم ما بیام با اون اربعون خواستم کنیم من دنیا کنیم چون موافق این رابطه نیستم ازدواج نیست نه رو این نشستم. هم گم هم ما اجبار نکنم
من با صحبت شدم گم اگر خانواده مخالف بودن اصلا به هیچ عنوان نخوایم. من هم نرفتم جوت گول بزنم چه ته خود فکر کنی می گوشی زنم یا چی. و من ایروز سر هونه من شخصی درسته میمون می ولی نیلون چه توی نمیکنی. بقیهش وقت رو نیست حرفی دارم. هر اتفاقی بعدش هست مقصد خودت کنیم. نمیخوام. شب با هم در تماس بینیم جمعه گوزه ای تو. من اصلا نه گوشی دارم نه هیچی دارم. اصلا من گوشی دارم. میل بینم مسخره کنی؟ اصلا نه، بدون نه، هیچ اصلا- اینی اصلا مثلا اینه نیست نه تو ما میرم اصلا ما هیچ خبری هیچ اینی نه علی چو میرو خیلی آبرو ریزی کنی؟ ما میره 30 سنه به چه ساختمون بی نمیجرو های یه سند با اون نه اجرویو اونم نه قضام تو بیده سند با اون الان سند با اون مشکل آب تو. خرده به خاطر این خانم بعد بار خطر این خانمش اصلا یا این خانم که اصلا خوش مشکله سی زندگی ما به این خامش من قبلا باش نبیرم ما میره 30 سنه به دیمش عاشق شده ایزی نه ایما این خام ایزی خاطر نگو بزنه حالا من تاریخی بعد گفتم ایزی خاطر نگو بزنه اقابی گلام زد تایست گلامی زد ایزی خاطر یا این خام دونم ایزی خاطر نگو متنه خام گولو تو نیخی نه میگو این خامه من گول چی زنو متو بعد خواستم تا حالا تو بردیسیم الان از اون لحظه اصلا من زیده ما که زیده ما مشکل برخورده جومن این چه هوایی چه دی یا ایرو ایرا ما خیلی خاصه چه فامیل خمون دور آمون یتی نمیشه سال با اون زفت کنیم میگم میخوام آقا پراتور تو آقا خودش قرار میگو بید. اصلا می آقا نشناختم از قبل نه اصلا قرار بی بهوش هم بیار وقتی بهوش نومه حتما مشکلی داره من نیخواست به تا با خود بیاری و تو هم گفتم با اون میز الان هم هونمونه داره اصراحت کنه خب الان دیتی که به او راضی نیست اصلا کاری خانم نه هر مشکلی سید پیش اومد هر چی چه بودی بنا کنم اصلا کمش نمی نیست شرایط نه آقا پراتور تو اش توضیح بدید اصلا من در زریان نیستم چی آقا مبید رفتی خود سنده خب در داران خود نبیم ما به او نشناختم وش کن سند به نگیروش به او اصلا نیشناخت اصلا بگو می جو تا گوزه اون رفتن سنده این چه من به اوش نیشنوستم رفتم داخل املاکی یا چیه سندی جوستم قرار بی چرایش بانده نو با به اوش خوش صحبت چون که فعلا مولت توی دوشن خود جوی شما بی الان نگه هم کارجش درست باش من مشکلی نه ولی هر الان مشکلی پیش میخوام. اومد بعدش غناخت خاله میگم و تیگم می اینی نیستم چه سرن گم می اصلا اگه بینی مخالف من میخوایم این خام میخوایم اصلا بی اجازه مانه و ما گفتین آقا اپراتور گفتین رفتی گلو چادر ارداشتی سیچه مانه با در زریان اصلا من در زریان نیستم چه شاخصیم بیم سنری خواه بیا خواستگوری با برو به اوش هم با خوش بیاره بیل تا باز شرایطش بهتره و حالش بهتره بوست در خدمتی خیلی بیا خواستگاری ما صحبت نکنیم ما باید با اون صحبت چه خب باید با اون صحبت چون گفت بابا خواستگار ران تده با ده من صحبت چون میسه ما میرم خواهی توی که الان من معلوم میخوام خواهی توی که معلومه تو دیت از زور آوردیه دیت خیلی قبول نکنه نیم اومد دیده که قبول نکنم چه قبولش بی خدا حالا هرچی ما شرایط چه دیگه قبول خب نکنه آقا خدا ما شرایطم همین شرایطش ده بهتر نی با همیشه همینطوری من همین کلبه نه پیل دارم هیچی هم ندارم ما کار ندارم از این و هر مشکلی سید پیش اومد غناخت دست کن باش می این خام باش من حرف ندارم حالا باش ولی بقیهش غناخت کامیت شوی بریزم فعلا میمونی نیخوامه بی احترامیت کنم من چه ایتن هم نیچ بی استرزا بشینی 1000 تا حرف بزنیم فعلا میمونی قضا من بگاری اینی هم نسر یه قضا بزنم بیا آقا فراتوری رفته همون بچه باش هفته چی کنم آدم نه آخرش هم باید بفهم آخرش فکر همین چی تو بسه دید به هر کنی که زیبا یا نزیبا آخرش فهم همین سه تکلیف تا مشخص کنی بهتر خب باشه
خواهی همین دلیل مشخص کنی بهتره ده شاید مثلا دیش همراه به اوش بگه کلا اصلا خشم منصرف کن نه ای خانم اول ای کار انجام بید خانده نه آیا مزاحم موجوده مزاحمت ایجاد کنه نه آخرش خیلی فهمید چه تا بچه داریم داشتیم با اینو بردارم چرا؟ خوش با وش گفت شاید خوش وش گفته بود تا دا وش بود اینو درست کنه برنج راست کنه نظرم داخل شد چی اصلا خیلی آتوماتیک خیلی نه من حالا نه با صحبت چون می نخوام میخوام ایران زندگی کنم ایا چند زفتی کنم سیدم خیلی گان درستی کنم خمو با اوس بچه من دو تا بچه دارم الیاس خرم هست ستا همه ای بچه داره نه دونه که من زنای بود خاله بیا برای درس چه مسخره بود برای ماجی نبی زنای بیا برای خاله بیا برای بخوا من میدم تتته می نخوام مزن دایی کنم متا تتته تا حالا میتا بسو انتگان چه ایگام مزمین ایدمه دیو خواهم مویی ایگام خواهم مویی بی چه تزمین بوی خاله یه چه مسخره بازی چه تو خط جود رو بدی اصلا تو سه شرایط نه خود گفتی اصلا ارث میراث ارث میراث سرکان بشینید تا صحبت کنید یه دقیقه بشینید بشین من نشستن اینا بشین یه دقیقه بشین تو سلیلی یه دقیقه بشین این وضعیه چه مدارو یه دقیقه بشین تا صحبت کنید دیت ما تقانه بی زمین بولی اصلا ما ادگان زمین ایدمه اصلا میشی چی نیخوام تو سوی با ستابت ایتری مثلا ویدی مراقبت در چینی خیلی تو سی پیلو میل استراغمو تو اصلا تو خود سرکان ما ادگان ببرن خواستگاری بخواه تو با ما نقشه در ریتی و گفتم خان زمین ایدمه این همه سال با اون زحمتشی چی بیا برای ارث میراث برای ستابت صدابت هستیم ما برای تی نیدمی را این خانه که گفتن من چرا تو با من گودی زنه ما برای خمه خواه ایشاد ولی خاصی خود ایشاد حق بده تو انتخاب خاله یه لحظه صبر کن ما ایگم تو من رفتی نقشه ریتیه سر ارث میراث اومه من بونه سر شر باوتون بینه جردم من ازدواج کنم نه زنده ما سی خانه آدم اصلا فایده نداره همه زره اگری خشخی دوری نیست بیگی آنجل بشکنی برجایی برای بابر قشنگ بود تو بیاری خواستگاری من راضی نیست همه ریتی همه با نه با اون دو چطور ثابت داری با باتی دونه اگر با اون راضی با بیچ بیاستیش بیای کار من آره سکان رضایت باتی خواه ما گفتم ما صحبت کردیم گفتی زمین مبری گم باشم من زمین تی نیدام ولی بری تا بره خب من نیگو با بود صحبت کردی خب باشه بودم نه آقا پرات با اون با ارث ما بیه ارثتون هم زدای بعد هر قلیتی دیتی خواب کن بود با تو ما خواستگاری بیای ما از گان چه ما نگم ما با ارسی تایسون میدم دسته ما خورخوران ما می نبی سی سنجو اینه جف شاوردی بالا چیه خانم بفهمی با می ازدواج نکنی ده اصلا سنه چمی سربازن حسی سنه خبره به باید چی اینه این خانم ستا بچه داره سنه بچه خیلی جفته ما عاشق شو بینمی عاشق شو باشه با بود بیای خاله خواهشی کنم دست جو تا بجای ازیر همراه سر میره نه باید بره نه بابا خیلی چی وسیله میره کلانیش کنه من پیل دارم من چی دارم چه برام وسیله بسوم اصلا این خانم گناه داشته هیچ نوشی کنی با ستا بچه بچهش میگه این خامه بشن گفت کلت دراستی کنو یا تن زفتی کنو الان این حرف ایزنی الان عشق کوله شد این حرف ایزنی ستا مسئولیت ستا بچه سختی صبح خان جفو بود جفو شد کنو
نه جو نه جو پوکن نه سی خواهش کنم دست دیتا بجو ولیس برم تو نیستی رن سنه نه یادم ببرزیدو بیتا بره سنت نه داری خسته سنه نه خدست ده خواهر ما میبی من چه وقت گفتم این خانم خاطر گل بزنه 3 سنه ده 3 سنه چی نه تو مراسم قوله خواهر ما تو میگه تو نه راستی کنه سنه نه دراستی کنه باشه بات اجوسی کنم دیتا رازی کنم من اصلا راضی نیست خرد کنه خدسته من اصلا میخوامش با ما بیا میخوامش با ما بیا تا منم خاله خواهشتی کنم برای این ساده تا گوله چه خواهر بدوری اخه با میزاز که با خواهر من خوب یه خواهر منی باشه خیلی بشین تا صبح که بره بشین ده زرا بشین اصلا ریدین اون من تا بخرم با میخوامش یا من میخوام یا خودش صحبت کنی خراب کنی چه برای عقل کنی الان اسم معلومه بیچ تو ایشاده تا سر ارث میراث این چردینه که بیان باطونه طوری گول بزنی که بیا این سند ورداری کار من انجام سند ورداری که پیل تو برسه این سند آقا پراتونگا یه چیزی نه ما خیگان باید به اوش بیاره این تا نقشه چشینه اصلا از اون عشق عاشقی نی این سند باید اینی هم برسه با این سودی هم برسه با این سند اصلا این قضیه ما هیچ ربطی به تو نداره اصلا این ربطی تو داره چی به تو برسه اصلا این ارث بایی ما اصلا باید 2 تابسه بیشتر نه باید بین 2 تابسه تقسیم بود اصلا سی ارث نیست و هرچه خبر خواستگاری به اوش باخشی بره بابرای به او تا راضی کنی با خود بیاری به اونو با خود بیاری ما با اون ایارم بخوا قرقها رو بینی چیزی بخوا با اون ایارم من میتای شونه می صحبت هم میکنی اصلا من و عروسی ایشان نیایم چون بخواه اصلا من تاریخ عقد داریم کنم اصلا من و عروسی ایشان نیایم تو قرقها رو چی بی؟ تو قرقها رو چی بی؟ تو تو گفتی زمینه بیا بگم باشم من زمینه ایدمه تا با میواسی تا آخرش چیه خانم با من ازدواج کن باشه من ایواستم ولی بعدش هر مشکلی که پیش اومد همش بنا دمش جردن خمه دست هم تو رفتی نه اصلا هیچی بخوای به تیمو بگوی این اتفاق سیم از هر تا دقیقه بودن ما در هر صورت بابت سرم تیمون ما اولویتون بچه بعد گفتم به چلت زفتی کنم ده چطی بچه ما زفتی کنی باشه به چلت هم زفتی کنم مردم این دوره به خشونه و زوی زفتی کنن ده چطی خیلی مسئولیت ستا بسنه چه اصلا بعد نم بوشو اصلا کورونه بوشو و رحمت خواه رای ازدواجه چرنو همه زندان خب ایالی تا ازدواج شده تراب میخوامه 2 ازدواج داشت میخوامه از تو چطی 2 ازدواج ناموفق داشت ده سکا ده سکا ما این حرفله با ای آقا باید بزهیه هم بچهله بگفت همینه 300 دروغ خارد گفتی با همه حرفله بزهیه من دروغ نشیدم ما گفتم این خانم میخوام ایما قرار مونه نه میرسه مومیت ده مسلمه چی خانم ممتونه خواه تو به اون پیل داره نه خوش به او داره نه میره داره نه قیاسه تابسه داره نگفتم دیتایی کن دتنا گول زیده هرچه خواست شخصیتی داره خواست تابسه نه هم بیا بینه و ناش تو نون الان اصلا کوره زنده که نصلا بسیده بچه رو تخصیم زندگی کنه زد این زندگی میکنه بالاخره یه زای مکانی داری سن هنی سوچه فکر کنی هرچه بوی شخصیتی این خانم تو نه گول زیده چه بیا مسئول است تا بسن بینه و ناش تو نه به او داره نه جو داره نه دوی داره هیچی نه حال خواهشن هی بی احترامی نکن با دی صحبت که چی بی احترامی کنی با من یا اصلا چیگه بگو سکانده یو ما قرقام نه الان خیلی صحبت کنی رسی روز ما باید برم کار دارم ما الان باید برم باشه ده مسئولیت بنا الان من یه میرم خود باید صحبت کن رو سخم ایام میزا باید صحبتی که این نیتو ده سکن من کار دارم اطلاعان کنم واسه اروز باید برم داخل تو هم صحبتش نکنی همه کار صادم میخواه لا راح يصير عارفين
باب رنده سکن حالا باید اینا صحبت کن برنامهش هنچه بچینیم با به او بیاری باز با میارم کارخران اینیم تمام برم بیام خانم دو تا ازدواج اصلا واقعا اصلا تو خود سوی همسو ازدواج وقتی دید که دوباره عاشق شو بیدم این خانم تو کار خود کن هیچ کردی به سش ظرف کنی خواهم مسئولش تو کار خود کن میرم بابرم خداحافظ سلام خاله ایسی صحبت تکنی خیلی بگوچی یعنی جود چرا موافق نیست اگر خود راضیه یا ازدواج من گم راضی نیستم اصلا خطاب نمیذاریم اصلا با هم خود چیزی ایتایی قبولش کنی میگم باش صحبت چم گوی کرد و من کشکیلوتر سربازم مثل ازدواج چردون بی اصلا همسو چیزی ای بود خب باش اساسا کنه خواهش کنه مردم ولی تش نیا بگاری نیفهم متوجه نی بویه جوونی من اصلا کار ندارم در هر کاری کنی نه دست گیر با چادر وردا با من اصلا میه خورده سی زندان موسی چیلو من اصلا کار ندارم فقط سیسته ندی چون ایگو اگر تا خود ازدواج کردی چون چه معلومه مو ستا بچه دارم بچه الان اولویت هستی باش اساسا تورد خواهش کنه وردا با دسته که دستی خود دست گوشی چون من جای خمه دارم نیچ تو جامونه گوزه با شرایطت من اصلا جایتونه قبلا نیم بی خانم سیسی یه حرفی یا چیزنی اجل هم ستا بچه نموشی اصلا کار نداشتم کار ناشتی من راضی چه مثل تا بچه دارم در نه یه چی واپشن من نیچ خواهشی کنم گله توردا با من اینه سیاه دردمونی خیلی شرط و نای دیگه هی چی کنی یه با شرط و نای خانواده باشه برده شرط و نای خانواده من بشه برم برم تو درد ایمانی خیلی با شرایطت برم خواهشی کنم در این طرف هم پیام نمو بوی تن گفتگون که خانواده مادر من هونه میرینه نه و دینم نه من گفتم بیانه دینم من اساسا مشکنه جو از این باید اتفاقی سیفه همه جنایتونه جو هم رفتی ناره با پاسگاه هم میدونم با پاسگاه جو از این باید مشکلی سیش پیشونه همه به جلتون خواهد خاله برا هی این کنیم برا ده هم میسه بعد گفتم چی بدیم برا خواهشت دست من ننه دست من موشی ننه تمرد برا دست من ننه برا ده پارو آبیدی جو من از بود زیدی باشه برا شد من خانواده می بیشتر آل پرو چنه تو می مزامی ما بیدی یه آمی بی سن یه آمی بی چون اینی ما بی همین اذیت کنه آمی سنه نه شو ناشته بود آقا پراتور اما یه ولاد مزام از ایجاش بازن پلیستی باش خوش جوش سکه اساسا مکنه نیست متو بعد وقتی گرفتار بیرون من متو دارم چینو یعنی چه سمیتون اذیت میکنه دیوانه نکنه این اصلا معلوم نی برنامه خوشون چه بی نونو اصلا نه یه حقیقت این کردنه نه یه حقیقت تا دیش که بی نه دیشی چه و یه چه خبر دار بعد دیش برداشت بیو بی بعد دوباره میره مخالفت کردن اصلا معلوم نیست تو من بی اصلا یه چیزه اصلا این دریان ارث میراث نه خب اون نه. آسیبش اندرویه خیلی کن اگر دیش مخالف بی بعد دستی چه باش اومد تایی رو همون رو باش نی اومد دستی چه رو مخالفت کرد اون ارث میراثی یه چی در کار دیده ارث میراثی یه چی در کار دیده حالا نونیم از صبح دوباره او بسره بیابرات شده سند کنه مزالم سیستم ندیره یه پیلی جو رو بیره خیالو راحتی لیت نه مزامستی میزان نیچرده به هر حال باید خانوادش راضی کنن یا بخوا خانواده راضی تمام میخوام باید عروسی کنم چه خانوادش راضی کلا نگام که مثلا در لیوان در سیم و دیسی سیم نمید حالا همی آیه تایی بیایه اومدن خیلی آمنه چون خوشگی آمنه بیایم من تکلیف روشن کنم اگر ما بگو دی خود بحثی که ما مخالفم ما حرفی ناشتم بابر دی خود راضی کنی
باش یالا هی دوباره چی؟ سلام دوباره میری سیتی سمینار کرا سمینار را کرا ها بیا داخل بیا کفشت درا بیا داخل تا ما سی توضیح ما بیم تا قشنگ صبح شد. خواهش کنم چفش تن نیاستری وسیله ما کلن خراب کردی بشین رو تا ما صبح جمون باد کنیم خوی خانه راضی باد ازداد کن دوباره آجی خود مخالفت چه الان تقصیر چی؟ با ابروی راضیش دیگه کنیم چه؟ اگر دیگه قبول نکنم چه یعنی قبول میکنه؟ دیگه تو ما قرار گوله شده نهمه ما گلت صادرم برداشت صادره با همه تینه بره نسه قراری ما باید داری مثلا با ما دهیم قرار نامی چومی خب به هر حال به ما مخالفم نونو برای هر وقت رئیس دیگه راضی کنی به او تن بیاری بسه بیاری خواست گوری قول قرار ما اده برسی با بگاه خدا اصلا قول نکنه خدا باد به هر حال با خانوادت راضی بون خطا گفتی به اون با خواهر کن دونه چه بایتی خواهی زاست خدا چی نگو چی گوی امی این از برای زمینه یعنی شاخ تو رفتیم بی شو شدیم با تو نگول بزنی نه؟ نه با ما خواست برای زنده بسونی یه زنده بسونه با شرش و گردن ما بوی ما چه بدبختی و ما میری او رو اذیت میچه محسوس دون بسه بدبخت ایتنو تی ایتنو ما چای میداریم چیتون اذیت میکنی با ازیت اینه چه بگم این خامه ما دست ما چار ما آواره بیرون آواره کو بیرون خواهی آواره خامه درست باید خانوادت هم راضی بون صبح اصلا فرزن با این خانه ازداد کن دوباره مثل خانواده میری بو سکان های امپراتور ما با خواهران صحبت چیدیم چه زمینه برمه ها ویخوا بیا قرقه ازازی ما نبینی ده چت پلا پیکا اصلا نکام ناشو اونو خب مکاره داشت آفرین درست موقعی که تیر وری سر رایی دید دو دقیقه بعدش بس شو بی باز که قبول نارم قبول نارم که نیخوایم اینا یه چی نچه مزرد بود بسه ناشته بود میجو حالا در ارختی داری مشکل خطا حل کنی باشو صحبت کنی هر کاری کنی تخن ایگو میکنم بخواه دست و خبران سخیر نکن خب خب صبح خبره خیلی من متسکنم خیلی قرار بی سنده حل کنی اینه سریع پشت بومی ندرست این هستیم زهرایی که مشکلی نارم خود باید خانوادت راضی تن صبح ما خبره باید صحبت چه دارم بخواه اومه میرا خواه نظام یه بیچارت بیام وقتا قرقه لبنام بخواه چه برن سبازی وجه و بیام کار سنه انجام بدم بعد روسی کنم خب الان تکلیف سنت چی بود؟ خب صبح خبره دایی تا مخالفه خیلی سکنی سنه خیلا و جلوشه خب زهرا ما خمریزی چی یعنی بلا دنبالی خب اگه نیور داریش هم خطر نیست زهرا خانه میگه مشکلی نه فقط هم مشکلی نه هر وقت ترسی خانوادت راضی کنی هم دایی تا هم به او توسو بیا خواسته گوری نقصا بگه خام رن خدمت حالا تو برای خدمت انجام ببین یه کاری انجام میدی بالاخره ایتن هنی بود تو برای خدمت انجام ببین میرم خدمت بخواه باید همه دوباره صحبتی کنم بخواه نظام داریم دوباره روتشش مثلا یا ساختمون رو بخواه یا مثلا پیل بخواه شاید بیشتری خواهیم شاید بیشتری خواهیم من نیخوام من 30 کیلو نیتم من فقط دل میخوای با تیلان تایم بوی آرامش داشته داریم ما بخواه یه مجردی میره ساختمون خوش زنده کنه ساختمون این خشه برون داشت با ما این ساختمون دار و ما خشم یه چیشه ساپن شما زمین دار داریم اومده گاسی که با اون خبر با های ازدواج کنه او زینه بیا مثلا من زنده ایمون ده مثلا زمینه نمه ما نیرسه خب آفرین دقیقا و زهرا خانم هم یه نکن اگه تو با جوم ازدواج کنی همه زمینه لجوم میزن و نام تو بتیلت سمیه قبول نکن ده اصلا ربطی به هم نهاره ما قرقارمون رو نیم اومه خدا نونم حالا هر جوری هستی باید اول برای خدمت انجام بی بعد بیا خانوادت راضی که هم به اوتا هم دیتا بجازی ده دی دوری خب هم دیتا هم به اوتا راضی کنی بعد اگه خواستی بیا خواستگاری دوری هم نی بود یا ما سو خانم سی این خدمت سی سربازی بخواه ایرام یه جادم نتیبه
سلام انشالله که موفق بود. بابتی کارجلی هم کسی کلبه کردی و ایره که تمیز و اینو چهی دست در نکنه زحمت کشید. خیلی زحمت کشید دست در نکنه. الان هم واقعا تفسیر زهرا نبی خدا شاهده دهید خوشیره موقعی که رفتی که قبولدار نیبا. من گم دل میخواد باید چه ازدواج کنی که هم سنش بعد بخره هم بچه ناشته بود بالاخره خیلی بهتر تا بازم فشل تا کن دلم ایسی اینه که بخواه عروسی نکنم. نه شاید تا آن بهتری سراغ داشته بود. شاید هم واقعا دهید و سلات بگو شاید هم راست میگو زهرا شرایطش هیچ وقت بهتره نیبو شاید هم حق باها بود. الان باید تو صحبتی که ناتامنت سی بود الان باید کامل برم سی این خدمت کانری سلامت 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 دست در نکنه یه سه زحمت چشی و چی یه پای قضای بمدین اومنی رو خدا رفت بیاد باز که چون چی کلبن این چیزم حالا ما کاری به این صحبت نه ولی شاید هم واقعا حق با دهیش بود راست میگو. دهیش هم راستی البته یا جوش نخواب جوش باید چی عروسی کنه نه خب با یکی خب برا باید دور مجردی همسن سال خوش ازدواج کنه اشکال نار ولی یکی نه هم همسن شو صفا هم بچه دارم دهیش هم بیران نیگو حقیقت تو بش کن ایتونه هم بهتره ده این مهانی خواهی فریبش بی گولش بده باری دوشمون برداشته بود خودها همون اول هم یه نگم با تکلیف تا باش مشخص کن بهتر خیلی بهتر کمی دیتا باشه اینو با بشور چه صفا بشه نمو چند زیاد نارم اما که هنوشتی خب بگو دستید بیاوردیم متوازن آبرم بی بگم از سفته بی کاش آرادینو میری بینه آراد خیلی دوست داره شله دوینه خیلی ایرو خیلی نمیبین ولی کاش داخل خونه بینه قشنگ دوره همه چی درست بشه این بخواه یه زانه اجاره بچردیمه هم خوبی وقتی که زانه نی اجاره کنی بیا قبرات رو بیار باش